نورانی شد شادی کنه دوستان. امروز در سرتاسر جمهوری نوروز خجسته را با رسم و آیین‌های گوناگون و خاص مردم تاجیک تجلیل کرده ایستادند. امروز گروه ایجادی روزنامه خلطان در ناحیه مومن‌آباد قرار دارد که مردم سربلند با تشکیل خوراک‌های ملی، لباس‌های ملی، عرف و عادت‌های به خود خاص تاجیکانه این جشن بزرگ ملی را استقبال کرده ایستادند. مردم، ساکنان، کارمندان تشکیلات اداره‌ها با یک روحیه عیدانه سر یک سفره نوروزی جمع آمدند تا اینکه از کهن بودن این مردم کهن بنیاد بار دیگر نشان بدهند. در هر یک گوشه کنار تاجیکستان این جشن را با یک اصول‌های به خود خاص تجلیل میکنند. امروز ما چون که مشاهده کردیم و دیدیم از سفره‌های نوروزی مردم این منطقه یک ویژگی‌های خاص دارد در نوروز مردم ناحیه مومن‌آباد. پس عین حال ما در نزد سفره نوروزی مکتب سیریه قرار داریم. آنها با تشکیل کردن خوراک‌های ملی از قبیل سمبوسه خاص تاجیکی که با محصولات طبیعی آماده شده است، سومنک، تخم، میوگی‌ها و اون خوراک‌هایی که مردم تاجیک استعمال میکنند خاصه مردم تاجیک است و از همه مهم خوراک‌های طبیعی هستند و به ارگانیسم یک فایده زیاد دارند. در سفره نوروزی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 31 آراسته شده است. ما را تا به آخر پیگیر باشد چون که این نوروزی من فکر میکنم که در کوهستان یک حشمت خاص بر این تجلیل کرده می شود. ما تا قدر امکان داریم از نازکی ها از اون عادت ها و عرف عادت هایی که از دیگر منطقه فرق میکند به شما نشان بدهیم. تماشای دف چنگ برآمد، مرغانی هوا جمله بکردم پرواز، مرغ دلکم از قفس تنگ برآمد. منای بخرم ترا بنای بنوازم جان نه آواز نه رسا نه آوازم نیم بشکست خلطه شده آوازم. کانم نشد وقتی مردم یک ذره مانم بته.
دارم من دختری کوسارم گل دستم و گل کارم گل پرور و گل پیکر پنجه هنر دارم چون دل به هنر دارم دادن هنر یادم چون دل به هنر دارم دادن هنر یادم دارم هنری بسیار خوشبختم و دل شادم من دختری کوسارم گل دستم و گل کارم گل پرور و گل پیکر پنجه هنر دارم من دختری کوسارم گل دستم و گل کارم گل پرور و گل پیکر پنجه هنر دارم چون دل به هنر دارم دادن هنر یادم چون دل به هنر